نتانیاهو میگوید تک تک کسانی که در حمله تروریستی 7 اکتبر به خاک کشور اسرائیل مقصر بودند باید به هلاکت برسند و در صورت به هلاکت رسیدن تک تک تروریست های حماس است که جنگ پایان می‌یابد. این موضوع این قسمت از برنامه است. نوید توبیان، تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل‌آویو، مهمان این قسمت است. نوید، چقدر این گفته نتانیاهو با توجه به فشارهایی که رسانه‌ها و جهان غرب داره بر نتانیاهو و ارتش کشور اسرائیل میاره میتونه درست باشه؟ محمد جان، یک سری اظهاراتی هست که وقتی رهبران اسرائیل در طول تاریخ گفتن و این در جهت منافع استراتژیک دولت اسرائیل بوده، دیر و زود داشته، سوخت و سوز نداشته و انجام شده. من چند مورد و با توجه به انتقادات جهانی این کار رو عملی کردن. بیا از کشتار ورزشکاران اسرائیلی در المپیک مونیخ سال 72 شروع بکنیم که بعد از این فاجعه که توسط گروه سپتامبر سیاه که یکی از زیرمجموعه‌های سازمان آزادی بخش فلسطین بود انجام شد. تک تک این تروریست ها و این قضیه حدود 10 سال طول کشید. تک تکشون شناسایی و شکار شدن. البته بعضی وقتا اشتباهاً بعضیا کشته شدن. یکی از نمونه هاش همون گارسونی بود که در شهر لیل فرانسه به ظن اینکه یک تروریست هست اشتباهی شناسایی شده بود و کشته شده بود، ولی انجام شد. مورد دیگهش حمله به راکتور هسته‌ای اوسیراک یا اوزیریس عراق در سال 1900 فکر کنم 80 در همون اول دهه 80 بود که مناخم بگین با وجود تمام انتقادات جهانی این کار رو انجام داد و به باور من غیر از مردم اسرائیل، مردم ایران هم، البته نمیخوام منت سر کسی بذارم، ولی اگر دلیلی بوده که صدام حسین همونطور که اسلحه شیمیایی داشت علیه ایران استفاده کرد، اگر اسلحه اتمی هم داشت، من مطمئنم که از این حمله استفاده می‌کرد. خصلت دیکتاتورها اینه. استفاده که کردند، یعنی حملات شیمیایی که داشتند. بله، منظورم اینه که اگر اسلحه اتمی داشت اون رو هم استفاده می‌کرد. بشار اسد رو نگاه کن، رحم به شهروندای خودش نمی‌کنه و سلاح شیمیایی در طول جنگ داخلی سوریه دیدیم که بارها و بارها استفاده کرده. چیز تازه‌ای نیست. درباره اظهارات اخیر نتانیاهو من شک دارم که بشه تک تک تروریست های حماس رو شکار کرد، چرا که الان تمام تشکیلات آموزشی اداری هنوز دست حماسه. درسته که به شکل یک سازمان نظامی حماس در حال منحل شدن هست و فشار داره هر روز بر یحیی سنوار و دیگر تروریست های حماس بیشتر میشه، ولی شاهد بودیم به خاطر به باور من بعضی از اقدامات غلط دولت اسرائیل. وقتی که در وسط جنگ یک محلی رو تصرف میکنی باید کنترل اون محل در دستت باشه. دیدیم چندین بار که وقتی ارتش رفته یک شهری رو پاکسازی کرده و بعد از اونجا خارج شده، 2-3 هفته طول نکشته که دوباره تروریست‌ها به اونجا برگشتن و اون زیرساخت‌های تروریستی رو از نو بنا کردن. این که سران حماس تک تکشون، حتی اونایی که الان در قطر هستن، شکار میشن، قولیه که به باور من حتی اگر چندین سال طول بکشه انجام خواهد شد. این به چند دلیل. یکی این که از لحاظ حیثیتی اسرائیل ضربه مهلکی رو در 7 اکتبر متقبل شد و دوم این که تمام دنیا داره نگاه میکنه. عربستان سعودیه که در پشت درهای بسته به اسرائیل میگه حماس رو پاک کنید. کشورهای حاشیه خلیج فارس هستن که میگن حماس رو پاک کنید. نوید، چه اسناد و مدارکی هست که عربستان سعودی این رو به اسرائیل میگه یا اینکه مابقی کشورهای عربی میگن؟ این رو چندین بار در گزارش‌های رسانه‌های اسرائیلی و جهان گفتن که مقامات سعودی و اماراتی پشت درهای بسته این انتظار رو داشتن و این خواست رو از اسرائیل عملاً یعنی به اسرائیل ارائه کردن. نگاه بکن ببین رفتار خود امارات متحده
درباره نه فقط حماس، هر کسی که اظهارات اسلامگرانای افراطی میکنه. در یکی از شعبه های دانشگاه های، فکر کنم یک دانشگاه آمریکایی هست در امارات، که در جشن فارغ التحصیلی یکی از کسایی که اونجا بوده، ظاهرا یک دانشجوی عرب مسلمان بوده، شروع کرده با چفیه وارد شده و گفته From the river to the sea Palestine will be free و پلاکارد بلند کرده. همونجا امارات متحده بعد از یک هفته عذرشو خواسته و گفته که تو باید سریعاً خاک امارات رو ترک کنی و حق ادامه تحصیل رو در خاک ما نداری. ببین چجوری کتاب‌های درسی عربستان، کتاب‌های درسی کشورهای خلیج فارس تغییر کرده. تمام اون آیه‌های خشونتبار جنگ با کفار و مشرکین و یهود و اینها رو از برنامه‌های درسیشون حذف کردن. اسرائیل عملاً به عنوان یک کشور در نقشه‌های کشورهای حاشیه خلیج فارس و عربستان سعودی حضور داره و این به باور من چیزی غیر از یک حرکت تاکتونیک یا یک واقعا یک امر خارق العاده نیست. کشورهایی که سالها یه پرانتز باز کنم، نگاه کن در مورد بحث این که مثلا به المپیک اشاره کرده. خب بله، یعنی در مصاحبه‌های اولی هم که در روزهای اولی که این حمله تروریستی به خاک کشور اسرائیل شده بود با یکدیگر داشتیم، اونجا به این موضوعات پرداختیم که اسرائیل حالا دیر و زود داره اما سوخت و سوز نداره، تک تک اینها رو شکار خواهد کرد، به هلاکت خواهد رسوند. ولی خب الان فشار جهانی، حالا عربستان پشت پرده میگه یا مابقی کشورهای خلیجی پشت پرده میگن یک طرف، ولی خب فشار رسانه‌های جهان که در مصاحبه قبلی هم که با یکدیگر داشتیم توافق داشتیم که عربستان نتونست، اسرائیل موفق نبوده در بازی رسانه‌ای، دارن فشار میارن، افکار عمومی داره فشار میاره، چپ‌هایی که به هر حال هم جمهوری اسلامی هم گروه تروریستی حماس و گروه تروریستی حزب الله شدیداً روی اونها سرمایه‌گذاری کردن برای کارهای تبلیغاتی و رسانه‌ای، دارن فشار میارن. آیا این اتفاق میفته؟ آیا میتونه ادامه پیدا بکنه با توجه به اینکه مردم در روزهای گذشته نسبت به اون توافقنامه‌ای که زمزمه‌هایی از اون بود گفتن که توافقنامه تسلیم رو نباید بپذیریم و مردم کشور لبنان هم باید پاسخگو باشن، باید نمیدونم فقط ما نباید بدنمون بلرزه، مردم لبنان هم به خاطر اینکه حزب الله اونجاست و در اونجا فعالیت داره باید نمیدونم پاسخگو باشن و اسرائیل باید به لبنان هم حمله بکنه. ببین محمد جان، این که جنگ و تو نمیتونی فقط به یک سازمان تروریستی که در خاک کشوری پناه گرفته و ریشه دوونده ادامه بدی و باید مستقیما کشور رو هدف قرار بدی، این یک امر کاملا بدیهیه. در جنگ جهانی دوم متفقین با حزب نازی و تنها با SS نمی جنگیدن، با کشور آلمان می جنگیدن. این چیزیه که باید همه به خاطر داشته باشیم. ما در گفتگوهامون همیشه از جمهوری اسلامی یاد می کنیم و سعی می کنیم بین جمهوری اسلامی و مردم ایران تفکیک قائل بشیم، ولی از نظر قضایی هر کاری که جمهوری اسلامی کنه گریبانگیر، یعنی کشور ایران گریبانگیرشه و دور از حقیقت نیست که در رسانه‌های غربی، البته من فکر کنم که اروپایی‌ها و اکثرا آمریکایی‌ها اون شعور سیاسی یا ندارن یا نمیخوان سرشونو از یه جایی بکشن بیرون و نگاه بکنن و این که به جای جمهوری اسلامی میگن ایران، این متاسفانه دور از واقعیت نیست. ما البته سعی میکنیم و کسایی که ریزکاری ها و اون ظرافت های رسانه ای رو میدونن کاملا واقفن به این امر که حساب جمهوری اسلامی با مردم ایران جداست، ولی وقتی که تحریم صورت میگیره حتی شهروندان ایران هم تحت فشار قرار میگیرن و چاره‌ای جز این وجود نداره. تو وقت اگر جنگ بشه، یه پرانتز باز کنم، نگاه کن تحریم صورت میگیره. خب این صحبتی هم هست که برخی از اصلاح طلبان میکنن، میگن آقا تحریم نباید شکل بگیره، یا نمیدونم میان ملیگرایان و کسانی که خواهان فشار حد اکثری بر جمهوری اسلامی هستن رو محکوم میکنن، میگن آقا اینا نمیدونم میخوان تحریم باشه مردم فقیر باشن. به هر حال نگاه کن داخل یک جنگی که الان بین اپوزیسیون و جمهوری اسلامی وجود داره، یا مردم باید تن به جنگ نظامی بدن که من و تو و خیلی های دیگه با این قضیه مخالف هستیم،
به غیر از اون تعداد کمی که کاسب جنگ هستن و از این جور چیزها میتونن فاند بگیرن و این جور چیزها، ولی بخش عظیمی میگن آقا این فشار باید زیاد بشه. وقتی فشار زیاد بشه مردم کف خیابان ها خواهند آمد و از داخل میتونن یک سری کارها رو رقم بزنن، یک سری اتفاقات رقم بیفته. این صحبتی که داری میکنی فکر نمیکنی تکرار همون صحبت اصلاح طلباست؟ نه محمد جان، من گفتم مردم ایران هم اگه توجه کرده باشی در جمله آخرم گفتم مردم ایران هم ضرر میبینن، ولی هیچ چاره‌ای غیر از این وجود نداره، باید انجام بشه. تو نمیتونی فقط و فقط سپاه پاسداران رو چیز بکنی، تحت فشار قرار بدی، چون عملاً الان دور از واقعیت نیست. حتی اگر تمام مردم ایران زبون املال از گرسنگی بمیرن، سپاهیا سر و مر و گنده انقدر زیرساختای اقتصادی چه در داخل ایران چه در سراسر جهان دارن که سر و مر و گنده راه میرن و اصلا ککشون هم نمیگزه که چند نفر از مردم ایران جونشون رو به خاطر اون کارهای شرورانه و یا ندانم کاری های جمهوری اسلامی از دست بدن. من بازم میگم مردم ایران ضرر میکنن، ولی هیچ چاره دیگری وجود نداره. من البته یک نکته رو میخوام بهت بگم و اون این که اینو فکر کنم در یکی از گفتگوهای قبلی هم گفته بودم که در نظرسنجی که دانشگاه خیفا چند سال پیش توسط یک شرکت نظرسنجی اروپایی از داخل ایران انجام داده بود، مردم ایران از حمله مستقیم به زیرساخت‌های نظامی جمهوری اسلامی و به ویژه سپاه پاسداران کاملا استقبال میکنن. یعنی تا جایی که مردم بیگناه آسیب نبینن، خود مردم ایران خیلی هم خوششون میاد که کسی این انگل ها رو ورداره از صفحه روزگار. این نکته رو خواستم، ولی خب اینو باید در نظر بگیریم نوید که حالا حمله به زیر ساخت‌ها بله در تک تک گفتگوها و مصاحبه هایی هم که با یکدیگر داشته، مثلا یا این که در اون بحبوحه حمله احتمالی اسرائیل به ایران بعد از اون کار مضحک و احمقانه‌ای که جمهوری اسلامی کرد، خب همه میگفتن آره حمله کنه تموم بشه، نمیدونم راحت بشین فلان، ولی خب اینا ما در نظر بگیریم که مردم عام نسبت به اطلاعات نظامی خب تخصصی تفکر ندارن، فقط میخوان راحت بشن، خیلی وقتها عاطفی و احساسی رفتار میکنن. حمله به یک پادگان نظامی یا به یک زیرساخت نظامی یا اتمی عواقبی در منطقه خواهد داشت، در شهرها و اون روستاهای اطراف خواهد داشت. همه این چیزا رو باید در نظر بگیریم. به هر حال منم کارشناس نظامی یا تحلیلگر نظامی نیستم، شاید این خواست مردم خواست درستی باشه، من آگاه نیستم، بنا به اون اطلاعاتی و تجربه و مطالعاتی که دارم فقط دارم صحبت میکنم. سوال پایانی که ازت دارم، احتمال پیروزی دونالد ترامپ بعد از این سوء قصدی هم که بهش شد خب 2 چندان شده، خیلی بیشتر شده. نظرسنجی ها داره میگه که محبوبیتش خیلی بیشتر از گذشته در امریکا شده. بالا اومدن ترامپ چه تأثیری در جنگ اسرائیل با گروه تروریستی حماس و گروه تروریستی حزب الله خواهد داشت؟ ترامپ بعد از اینکه در دور دوم انتخابات رئیس جمهوری شکست خورد و نتونست برای بار دوم انتخاب بشه، مصاحبه‌ای داشت و از به قول معروف از موزیکاری های بیبی نتانیاهو خیلی خیلی شاکی بود و گفت که این مردی نیست که بشه بهش اعتماد کرد. ترامپ تنها نیست، به باور من یکی از دلایلی که الان این ائتلاف کنونی در اسرائیل شکل گرفته به خاطر اینه که نتانیاهو هر کسی رو که باهاش هم پیمان بوده بهش نارو زده، از پشت بهش خنجر زده. بنی گنتس رو دیدیم که باهاش چه کار کرد، شاول مفاز یا شهرام مفززکار خودمون و وزیر دفاع پیشین و رئیس ستاد کل ارتش اسرائیل سابق که ایرانی زاده هم هست، دیدیم که چه بر سر اون آورد. اینه که کسی یعنی اون احزاب اکثریت سیونیست ملیگرای سکولار در حال حاضر با تا هنگامی که بنیامین نتانیاهو بر مسند قدرت هست حاضر نیستن که با اون ائتلاف بکنن. ولی اگر برگردیم به انتخابات کنونی و کارزار انتخاباتی کنونی، ترامپ هرگز حمایت خودش رو از اسرائیل پنهان نکرده. بارها و بارها از جو بایدن به خاطر اون شل کنم سف کنم کاریهاش و به خاطر اون تعلل در اجرای تحریم هایی که هنوز از لحاظ قانونی پابرجاست، به ویژه تحریم های نفتی و گازی جمهوری اسلامی شکایت کرده.
و الان هم بر سر زبونها بیشتر صحبت از معاون رئیس جمهور جی دی ونس هست که ظاهراً 40 خورده سالشه، سناتور در حال حاضر سناتور ایالت اوهایو هست و اون به عنوان معاون رئیس جمهور انتخاب شده. ونس پیشتر از ترامپ انتقادهای شدیدی کرده بود، او رو احمق خوانده بود و اون رو حتی با آدولف هیتلر مقایسه کرده بود، ولی بعداً گفته بود که این حرفش رو پس میگیره و در جریان اطلاعات نبوده و به نوعی از سوی رسانه‌های جریان مرکزی آمریکا بوده که شستشوی مغزی شده و اون حرف‌ها رو زده و دیدیم که ترامپ هم بزرگواری به خرج داده و اون رو الان رسما به عنوان معاون خودش انتخاب کرده. البته معاون رئیس جمهور توان چندانی نداره. معاون رئیس جمهور در آمریکا فرمانبردار و مطیع خواسته ها و سیاست های رئیس جمهور هست. این رو ما در مورد مایک پنس دیدیم، این رو ما در مورد بقیه سیاستمدارا دیدیم. معاون نخست وزیری نبود که هیچ وقت در آمریکا به نظر من که بخواد زیرا به رئیس جمهور خودش رو بزنه، چون به آینده خودش هم فکر میکنه. اگر مثلا فاش بشه که بخواد نامردی به خرج بده و این هم فاش بشه، امکان این که بعداً بخواد به عنوان یک رئیس جمهور در آمریکا رقابت بکنه تقریباً به صفر میرسه. ونس در اظهارات خودش، البته من به جنگ روسیه و اوکراین اشاره نمی کنم، ولی یک حرفی رو زده، گفته که یا ایالات متحده نباید در نزاعهای دیگر مناطق و نزاعهای بین‌المللی دخالت بکنه، یا اگر دخالت میکنه باید حد اکثر فشار رو وارد بکنه. و به باور من اسرائیل یکی از زینف‌های بزرگ انتخاب دوباره دونالد ترامپ خواهد بود. در حد 1 دقیقه اگر این سوال پاسخ بدید، چقدر فکر میکنی که با روی کار اومدن ترامپ اون فشاری که رسانه ها و مخصوصا کشورهای اروپایی به خاطر تفکرات چپی که در اون کشورها در حال حاضر خب محوریت داره، غالب هست، میتونن اون فشارها رو کمتر کنن تا اسرائیل خیلی راحت‌تر بتونه در جنگ با تروریست های حماس و حزب الله لبنان ادامه بده کارش رو؟ در حد 1 دقیقه اگه بهم بگی ممنون. ببین محمد جان، رسانه ها که حسابشون، یعنی اکثر رسانه ها حسابشون معلومه. من امروز یعنی دیروز یک گفتگو با یکی از مفسران گئواستراتژیک نسبتاً جوان اسرائیل، الکساندر پاپکوف، اگر امیدوارم ویدیوی انگلیسی داره حتما بشینید و ببینید، حرف خیلی قشنگی زد. گفت این رسانه ها یعنی خیلی بیشتر از اون مالکان و میلیاردرهای آمریکایی اموال و اثر دارن. یک نمونه از اندرسون کوپر، یکی از مجریان CNN آورده بود که به گفته این مفسر بر صدها میلیارد دلار اموال تسلط داره، یعنی حتی بیشتر از ایلان ماسک، بیشتر از بیل گیتس و بیشتر از بقیه میلیاردرهای آمریکایی و جهانی. اونا به کار خودشون ادامه میدن. برای خیلی از اینا این موش‌دوونی ها منبع درآمده. برای خیلی از اونا که گرایش های کمونیستی و سوسیالیستی و چپ دارن، این یک امر اگر ایدئولوژیک، اگر یک امر مذهبی، اگر ما سوسیالیسم و کمونیسم رو به عنوان یک مذهب حساب بکنیم که خیلی نشانه های مذاهب رو داره، باید ببینیم شعار اینترنشنال شوروی این بود که ما این جهان کنونی رو باید تخریب بکنیم و جهان تازه بر اساس اون ایدئولوژی خودمون برپا بکنیم. اونا کار خودشون رو ادامه میدن، ولی الان به باور من ورق تا حدی برگشته. مردم دیگه معتاد رسانه ها به شکل انحصاری نیستن، دسترسی به رسانه های مستقل دارن. یکی از این رسانه ها خود تو هستی و دیگر کسانی که با ارائه اخبار درست و با استناد به مدارک و نه به وسیله تحریف اخبار
اطلاع رسانی میکنن. مرسی. ازت منظورم از طرح این پرسش این نبود که ترامپ بخواد رسانه ها رو سانسور کنه. من با سانسور مشکل دارم. هیچ رسانه‌ای نباید سانسور بشه. هیچ سیاستمدار و هیچ قدرتمند نظامی و سیاسی نباید به هیچ رسانه‌ای بگه که چه کار بکن چه کار نکن. هدفم از طرح این سال این بود که بگم که آیا گفتمان در اروپا عوض خواهد شد با توجه به اینکه دست راستی ها در هفته‌های گذشته در برخی از کشورهای اروپایی روی کار اومدن، تونستن آرای مردم رو به دست بیارن. هدفم این بود و در پایان فقط میتونم بگم که قبل از که میتونم بگم این نکته رو بگم کسانی که در ایران هستن پایین لایک کنند، کامنت بذارند، در سوشال مدیا خودشون به اشتراک بگذارن و کسانی که بیرون از ایران هستن میتونن به مجله تصویری سینما ریکس که صدای مستقل ملی گرایان است کمک مالی بکنن. این پایین سوپر چت و تانکس رو میتونید بزنید و میتونید کمک مالی بکنید. اگر کسانی هستن که از طریق پیپال میخوان کمک بکنن میتونن داخل اینستاگرام یا توییتر دایرکت بدن تا مشخصات پیپال رو بهشون بدم. و اما کلام آخر، ما در خاورمیانه وعده‌های بیشماری را طلب داریم. هر موشک و هر خمپاره یک وعده ای از صلح است. جنگ زده تک تک شما محمد تنگستانی هستم، شاعر و روزنامه نویسی که به زودی زود در شهر خودش آبادان و کشور خودش ایران برای شما برنامه خواهد ساخت و در ابتدای هر برنامه خواهد گفت اینجا آبادان است. علامتی که همتون میشنوید اعلام خطر یا وضعیت قرمز است و معنی و مفهوم آن این است که حمله هوایی انجام خواهد شد. محل کار خود را ترک و به پناهگاه بروید.